و روسی عجیب و غیر قابل باور دختر رمیشا شفا، هنرمند جوان افغان در کشور کانادا. رمیشا شفا بالاخره از هنر موسیقی خداحافظی کرد. دلیل دوری رمیشا شفا از هنر موسیقی چی بوده است؟ گفتنی های تازه رمیشا شفا در این باره و ازدواج دختر رمیشا شفا، اما با کی؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت، پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار تک تک شما دوزاران نهایت ترجمنده کانال دنیا اینفو. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب دیدن این کانال. اگر دوست کانال دنیا اینفو باشید، پس برای حمایت هرچی بیشتر از این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. رمیشا شفا هنرمند جوان، چهره شناخته شده، محبوب و مطرح در میان مردم افغانستان است. علاقمندان و دوزاران خاص خودش را دارد. رمیشا شفا عاشقانه هنر موسیقیش را در میان مردم افغانستان آغاز کرد. وی اصالتا از ولایت زیبای کندهار است، اما بزرگ شده شهر زیبای کابل است. وی برنامه‌های مختلف هنری را در افغانستان و پیش برد. رمیشا شفا در سن نوجوانی ازدواج کرد، اما وی به خاطر ادامه تحصیلات با هزاران مشکل خودش را به کشور امریکا رساند، اما دوباره من حیث ترجمان به افغانستان ایفای وظیفه کرد و در همان زمان رمیشا شفا توانست دخترش را به کشور امریکا انتقال بدهد. وی در کشور امریکا در رشته روانشناسی تحصیلاتش را به سطح دکترا ادامه داده است. تازه تصاویر رمیشا شفا در میان صفحات مجازی افغانستان به نشر میرسد که وی برای همیشه از هنر موسیقی خداحافظی کرده است و قرار است دخترش با یک مرد خارجی ازدواج کند. رمیشا تاکنون 4 بار ازدواج کرده است که همه ازدواجات رمیشا شفا ناموفق بوده است، ولی من آرزوی موفقیت، کامیابی و سعادت برای رمیشا شفا با جمعی از هنرمندان افغان از بارگاه عزت الله ازال تمنا دارم. دوزاران و همراهان نهایت ترجمنده کانال دنیا اینفو، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و دوستان رمیشا شفا به اشتراک بگذارید. اگر دوست کانال دنیا اینفو باشید، پس برای حمایت بیشتر از این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. تا درودی دیگر، بدرود.